گاهی خودمان آغاز کننده غیبت نیستیم، خودمان غیبت نمی کنیم، اما به شروع و ادامه آن کمک می کنیم. با خندیدن، با پرسیدن جزئیات، با گفتن جدی بعد چه شد، یا با اضافه کردن اطلاعات تازه. حتی سکوت مشتاقانه می تواند گوینده را به غیبت یا ادامه این کار تشویق کند. در سخنی مربوط به امام حسین علیه السلام اومده که درباره چیزی که به تو مربوط نیست سخن مگو و حتی درباره موضوعی که به تو مربوط هست در جای نامناسب صحبت نکن. حضرت فرمود: لا تتكلمن فيما لا يعنيك فإني أخاف عليك الوزر ولا تتكلمن فيما يعنيك حتى ترى للكلام موضعا. هرگز درباره آنچه به تو مربوط نیست سخن مگو، زیرا ایمان دارم که گناهکار شوی، و درباره آنچه به تو مربوط است هم سخن مگو مگر زمانی که جایگاه مناسبی برای آن پیدا کنی. اما وقتی غیبت در جمع آغاز می شود لازم نیست با خشم یا تحقیر واکنش نشان بدهیم. می توانیم محترمانه بگوییم شاید بهتر باشد این موضوع را در حضور خودش مطرح کنیم، یا ممکن است از همه ماجرا خبر نداشته باشیم، یا خیلی ساده موضوع را تغییر دهیم و مثلا بگوییم بیایید درباره موضوع دیگری صحبت کنیم. اگر نگرانی واقعی درباره رفتار کسی وجود دارد، راه درست این است که با رعایت احترام با خود او یا کسی که مسئول حل مسئله است صحبت شود، نه اینکه موضوع در جمع و در میان کسانی گردش کند که نقشی در اصلاح او ندارند. در روایتی منسوب به امام حسین علیه السلام با تعبیر بسیار شدیدی از غیبت نهی شده، شدتی که نشون میده آبروی انسان موضوع سرگرمی مجالس نیست. حضرت فرمود: یا هذا کف عن الغیبه فانها ادام کلاب النار. ای مرد، از غیبت کردن خودداری کن، زیرا غیبت خورش سگهای دوزخ است. پس اصل ساده این است: نه غیبت کنیم و نه برای غیبت شنونده‌ای تشویق کننده باشیم. اما آیا راه حل همه چیز سکوت است؟ نه. همان زبانی که نباید آبروی مردم را ببرد، نباید در برابر دروغ، تحریف و ضایع شدن حق هم خاموش بماند. سکوت حکیمانه یعنی حرفی را که لازم نیست نگوییم، اما سکوت مسئولیت گریز یعنی جایی که باید از حقی دفاع کنیم به دلیل ترس، راحت طلبی یا منفعت شخصی کنار بکشیم. البته تشخیص این دو همیشه ساده نیست. برای همین می توانیم از خودمون بپرسیم: آیا سکوت من از یک آسیب جلوگیری می کند یا فقط مرا از دردسر دور می کند؟ آیا سخن من به روشن شدن حقیقت کمک می کند یا تنها آتش اختلاف را شعله ورتر می کند؟ زبان تربیت شده نه پرحرف است و نه همیشه خاموش. میداند چه زمانی سکوت محافظ کرامت است و چه زمانی سخن گفتن ادای مسئولیت. از امروز پیش از هر سخن یا بازنشر یک مطلب فقط چند ثانیه صبر کنیم و از خودمان بپرسیم: آیا این سخن حقیقت دارد؟ آیا گفتنش ضروری است؟ آیا من امانتدارانه با آن رفتار می کنم؟ زبان حسینی زبان خاموش و بی اثر نیست. زبانی است که آبرو نمی برد و شایعه تکثیر نمی کند. راز مردم را وسیله سرگرمی نمی کند و البته هنگامی که حقیقت به صدای مسئولان نیاز دارد از سخن گفتن خودداری نمی کند. اگر این ویدیو براتون مفید بود حتما لایک کنید، برای دیگران بفرستید و کانال رو سابسکرایب کنید. ممنون که همراهمون بودید.